وقتی برگشتم احساس کردم در یک ویرانه‌ای وارد شدم که هیچ چیشو نمیشناسم. در این 8 ماهی که ایران نبودم فکر کردم مگه میشه اینقدر همه چی عوض شده؟ هیچی عوض نشده بود. نگاه من تغییر کرده بود. من از کنار خیابون سمنان رد میشدم، گفتم خدای شکرت که من اینجام. با هر چیزی، با تمام تحقیر یا همه اتفاقاتی که افتاده بود دیگه برام اهمیت نداشت. فقط میدونستم که انگار از یک مرگی دوباره برگشتم به حیات و حیات من در این مملکت بود و در حرفم بود. من جای دیگه ای نمیتونستم نفس بکشم، نه خوشحال بودم. با اینکه بهم پیشنهادات خیلی اساسی میشد اون زمانی که در پاریس بودم، ولی فکر کردم من آدمش نیستم. من آدم اینجام، با همون آدما، همون که بیاد نقش یک بار برای همیشه رو بازی کنه یا روسری آبی رو بازی کنه، احساس خوشبختی میکردم. نمیخواستم دیگه معروفتر از این یا محبوبتر از این بشم. ولی توی ایران نقطه صفر برای برگشت من گذاشته بودن. وقتی آقای تبریزی بهم پیشنهاد کردن، من با کمال میل رفتم قراردادم بستم. به من گفتن اجازه نمیدن تو کار کنی. گفتم هنوز من که دیگه برگشتم دیگه. گفتن نه اصلا وحشتناک. گفتن ایشون ممنوع الکاره. خب آقای تبریزی را افتادن 1 ماه تمام وزارت ارشاد که دیگه نه از آقای انوار خبری بود نه از آقای بهشتی در فارابی. کسایی بودن که نه منو میشناختن نه مایل بودن منو بشناسن. معاونین کی بود؟ نمیدونم، ولی فکر کنم دوران آقای میرسلیم نبود. آقای زرقامی بودن. بله آقای زرقامی بودن. چرا آقای زرقامی بودن؟ اتفاقا آقای زرقامی منو میشناختن، کارم هم دوست داشتن، ولی خوششون نمی اومد که من یه ذره مدعیم توی حرفم، یا فرمانبرداری نمی‌کنم یا سرسپردگی ندارم یا چیزایی که ازم میخوان انجام نمیدم. من خودم بودم و همیشه هم خودم خواهم بود و هیچ وقت هرگز هیچ فرمانبرداری برای کارم و برای شخصیتم نمی‌کنم، چون همه چی رو میدونم چی میخوام و باید چی کار کنم. از کسی دستور نمیگیرم، هیچ وقت به کسی هم دستور نمیدم. یعنی متقابله. بعد گفتم آقای تبریزی ارشاد اجازه نمیده، بیایم بریم از خانه سینما، چون من همیشه خانه سینما کار کردم و بیشترین سالهای زندگیمو اونجا گذروندم و خیلی براشون کار کردم و من اصلا اونا رو قبول دارم. آقای تبریزی من گفتن خانه سینما از همه جا بدتره، اصلا اجازه نمیدن، میگن به صلاح ما نیست تو کار کنی. آقای تبریزی گفتن نمیشه. خب گفتم خودتون اذیت نکنید. خب نمیشه کار کرد دیگه. رفتن با یه هنرپیشه دیگه صحبت کردن که بچه کوچیکایی که توی کار بودن نتونسته بودن ارتباط برقرار کنن. گفتن نه ما میخوایم با همون خانومی که اومده بوده کار کنیم. آقای تبریزی گفت من خودم هم نمیکشم با کس دیگه کار کنم، بیا کار کنیم. گفتم من که آقای تبریزی کله خرتر از اونیم که کار نکنم، ولی برای شما بد نشه. گفت نه من پای همه چیش وای میستم. رفتن یه نامه از ارشاد گرفتن. اون موقع آقای کاسه ساز بود که ایشون ممنوع الکاره و اجازه کار نداره. نامه پلم شده رو آوردن دادن به من که من هنوزم دارم نامه رو. و ما شروع کردیم به کار کردن، فیلم برداری کردن بدون اجازه، بدون مجوز، بدون هیچ چیزی. 1 هفته طول نکشید انتخابات شد، آقای خاتمی اومدن و همه چی تغییر کرد. پسرای من، زندگی بدون محبت نمیشه، درسته؟ همه ما تو زندگی یه کسایی رو دوست داریم و دلمون میخواد اونا ما رو دوست داشته باشن. پس خوب گوش کنین ببینین چی بهتون میگم. ما هممون آزادیم برای این که انتخاب کنیم چجوری زندگی کنیم.
هممون به یه اندازه حق داریم زندگی کنیم. بگو ببینم تو چه آرزویی داری؟ چی میگی؟ شما مامان ما. من مادر شما باشم؟ نمیشه که. عجب روی داری تو بچه. چی میخوای از جون ما؟ مامان تو رو خدا اذیت نکن. بابا من بچه‌تم. بهت گفت مامان. آخه میدونی مادر نداره، بعد فکر میکنه من مامانشم. احمدی با وفا بی بیرون از کانال دو. مادر تو رفتی و غم تو دلم نشست، از رنج زندگی بالا پرم شکست، دیگر فنا شدم در این 2 روز عمر، مادر مرا ببخش آب از سرم گذشت. مهدی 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 یه صحنه توی فیلم داره توی مهر مادری که دوربین از دور کم کم نزدیک میشه به صورت این پرسوناژ و این داره میگه که برای چی کار بد میکنین، برای چی خلاف میکنین توی جامعه. من خودم هم آسیب دیده این جامعه ام. من تمام اون حرفا رو خودم نشستم روی دیالوگای آقای تبریزی، دوباره دیالوگا رو نوشتم و هر چی که به هم گذشته بود توی این 8 ماه همه رو منتقل کردم توی این و هر دفعه خودم میبینم میگم این چه خوبه، یک ثبت یک سند تاریخیه برای من. همه فشارهایی که روی من اومده بود توی این دیالوگا همش ثبت شد. خیلی از این بابت خوشحالم که هیچ وقتم یادم نره و خیلی هم برای خودم صحنه تاثیرگذاریه. یعنی هر وقت میبینم هم خودم بغض میکنم هم دیگران رو دیدم میگن وای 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 چه حرفایی میزنی، ولی حرفام حرفای واقعی بود. برای اینکه راحت تر باشیم باید به هم احترام بذاریم. درسته؟ باید حق و حقوق دیگران رو رعایت کنیم. نباید باعث آزار و اذیت همدیگه باشیم. به شما میگن گلهای زندگی. شما گلهای زندگی هستید. نباید باعث آزار کسی بشین. نباید به کسی ضربه بزنین. باعث ناراحتی بشین. کسی رو زخمی کنین. شما حق ندارین این کارا رو بکنین. با سرنوشت مردم بازی نکنین. آرامش دیگران رو به هم نزنین. شما متوجه نیستین که با این کارا ممکنه چه ضربه های جبران ناپذیری رو به دیگران بزنین. پس بیاد بگیریم که با هم زندگی کردن یعنی چی. بعد از مهر مادری اومدن آقای خاتمی انگار یک عزت از دست رفته‌ای دوباره برگشت پیدا کرد و حتی کسایی که توی تلویزیون ما رو بازخواست کرده بودن، توی ارشاد چی کار کرده بودن، کجاهایی که رفته بودیم، همه اومدن خانم ببخشید ما وظیفمون بوده این کارا رو بکنیم. منم بخشیدم به حساب وظایفی که باید انجام میدادن. حق من نبود، ولی این که چه کسی این حق رو به خودش داده رو کاری نداشتم. فقط میدونستم حق من نبوده با هم این برخورده بکنم و فکر میکنم در تاریخ سینمای ما با کسی بدتر از اینی که با من برخورد کردن نکردن. خب من از همه چی گذشتم و دوباره شروع کردم به کار کردن. کم کم اومدم و فیلمایی که میخواستم بعد از اون کار کنم به نظرم میامد فیلمنامه هایی که به هم میدن هیچ کدوم ارزش کارهایی رو که من قبلا کرده بودم ندارن. چون یه موقعی من از بین مثلا 20 تا کار بهترینش رو انتخاب میکردم. الان از بین 20 تا کار بهترینش رو که بدترینش ممکن بود نصیب من بشه. الان از بین 20 تا کار بهترینش هم که نصیب من میشد باز به خوبی کارهای بدی که میشد کرد نبود در اون دوره. ولی چاره‌ای نداشتم. اشتیاق و حساسیتم و اینکه باز میخواستم ثابت کنم من درسته ممنوع الکارم، درسته هنوز اسممو جایی نمیارن، هنوز عکسمو جایی چاپ نمیکنن، هنوز نمیذارن در تلویزیون باشم، ولی من هستم دیگه و باید کار کنم. و شروع کردم دوباره کار کردن. سعی کردم
کارهای خوبی بکنم، ولی میدونستم هیچ کدومشون دیگه جون اونقدر خوب شدن و اونقدر رقابت کارهای استثنایی دهه 60 و 70 رو نخواهند داشت. هر کاری میکردم توش یک ملاحظه وجود داشت، ملاحظه ذهنی. انگار اونجا همه هستیمو برای سینما میذاشتم، اینجا یه کمی هم رزرو داشتم برای خودم. یعنی فقط کارمو به حساب نیاوردم، خودمم به حساب آوردم که دارم کار میکنم. شاید این اتفاقات باعث شد من برای خودم یه شخصیت مستقل از کارم قائل بشم. تا قبل از اون من هیچ جدایی از حرفم نداشتم. فکر میکردم من و حرفم با هم یکی هستیم ولا غیر. بعد از این اتفاقات فهمیدم که من خودم هستم و حرفم هم هست. چون مجبور بودم به جز کارم یه 8 ماهی بدون کارم زندگی کنم خارج از ایران و مجبور بودم زنده باشم و زنده موندم. فکر کردم ممکنه این اتفاق دوباره برام بیفته که افتاد. چون بهش فکر کرده بودم دوباره این اتفاق برام افتاد. یعنی تا سال 88 من شروع کردم به کار کردن و خیلی موفق، خیلی خوب. سال 88 دوباره من ممنوع الکار شدم. دوباره با یک اتفاق خیلی غیر منتظره، با یه چیزی که اصلا من نمیدونستم برای چیه. حالا باز اینو ولش کنیم که دیگه گذشت و منم آدم با تجربه تری شده بودم توی این زمینه. ولی چیزی که بود، کارهایی که میخواستم بکنم و دوست داشتم بکنم، کارهایی بود خلاف روحیه‌ای که پیدا کرده بودم. یعنی من از اون دختر پر از انرژی مثل بمب منفجر شده توی هر کاری یه ذره خمود شدم. یه ذره فکر کردم باید یه چیزایی رو یادم باشه، دیگه نمیتونم به هر کسی و هر چیزی اعتماد کنم و فکر کنم همه اون چیزی رو که میگن همونیه که هست. یه ذره شکیاتم زیاد شد در زندگی و یه تلخی به درون من داد. کودکیمو یه ذره خدشه دار کرد. من برای اینکه این کودکی رو هنوز نگه دارم شروع کردم به فیلم‌های کمدی کار کردن. ابر پاییز اومد دوباره، آسمون باز میخواد بباره، چشم من میل گریه داره، گریه بارونه. اون زیر صندلی دنبال کی میگردی؟ بگیر اون طرف کورم کردی. برای چی اونجا ماتت برده؟ بیا کمک دیگه. خیلی نگرانم، دلم شور میزنه. دلم شور میزنه. اصلا نگران نباشی، چه اتفاقی نمیفته. ما یه مصاحبه مطبوعاتی را میندازیم. مصاحبه رو چه خانم دستم به دامنت؟ برای اینکه همه مسافرهای هواپیما بیان به نفع تو شهادت بدن. خیلی واسه ببخشید اون دفعه باهاتون بد حرف زدم. خب آدمی زاده دیگه، یه وقتایی از کوره در میره. دست خودم اینجوری باید زل بزنه من. چی شد؟ هیچی. اگر بدونی چه گزارشی شده. افکر دوربینم رو تو هواپیما گم کردم. چی شد؟ هیچی رو جا ننداخته بودی، حتی خرچنگی را رفتن من خوب یادش داده بودی. و کمدیایی که خب برای خودم هم جالب بود، مثل همین فیلم نیمه طنز و جدی شوخی و فیلم مرد عوضی آقای هنرمند که اونم در دوره خودش یه فیلم خیلی خیلی متفاوتی شد. همه چی خیلی از شکل و شمایل سینمای روز ما متفاوت بود. حوزه تهیه کنندش بود، حاج آقا زم تهیه کنندش بودن و
کارت سفید داده بودن به آقای هنرمند که راحت کار کنه، اصلا هیچ ملاحظه‌ای، حتی در پوشش ما هیچ چیزی نبود، هیچ ملاحظه‌ای نبود. برای اولین بار ما روسریمون رو بستیم اون عقب و نمیدونم خیلی اتفاقات مثبتی افتاده بود، چه در ظاهر چه در عمق ماجرا. برای خود من مثل فیلم‌های قبلیم نبود، ولی یه فیلم متفاوت بود که خوشم هم می‌آمد که کمدی، خودمون از دیدنش و کار کردنش لذت می‌بردیم. موفق شدم شیرین. نگاه کن. باور نمی‌کنی. چرا؟ بعد 1 سال کار اینو درست کردی؟ بابا چی؟ اینی که تو سوپر سر کوچمون هم میفروشن. بسته 100 تومن. تو میدونی پودر جادویی یعنی چی؟ یعنی شستن لباس بدون چنگ زدن. یعنی ماشین لباسی یه ماشین لباسی. هر کاری میخوای بکنی بکن، ولی بعد از این یا با پول و کار برمیگردی خونه یا بر نمیگردی. فهمیدی؟ شیرین آقای جان، گفتن شما مدیر عامل این کارخونه هستید. ظاهرا شما مدعی تولید این پودر هستید. پس بزنین یه چیزی رو بهتون بگم. من خیلی خوب میدونم که این پودر کار شما نیست. این قربونته شیرین لازم نکرده. مگه نگفته بودم بهش بگو بیاد؟ مگه نگفتم بگو اون بیاد اگه جرأت داره؟ من دارم میرم. خسرو، شیرین من شوهرم این زیر خوابیده. ولی من شوهرتم، من خسروام. نه، این بدن یا اون بدن چه اهمیتی داره؟ آدم با مغز و خاطراتش زندگی میکنه. تو توی خاطرات من همسر من هستی. راستش من بیشتر از این که شوهر فرانگیز باشم، خیلی ببخشید، شوهر تو هم. بعد از برگشت خب ما یه چند نفری بودیم رفتیم، مثلا آقای طهماسب هم از ایران رفتن و بعد از انتخابات هممون برگشتیم و با همون یه انرژی متفاوتی شروع کردیم به کار کردن. برای فیلم بعد از فیلم یکی بود یکی نبود دیدیم هنوز با هم خیلی راحت میتونیم کار کنیم. رفتیم و فیلم چیز رو کار کردیم، دختر شیرینی فروش. دختر شیرینی فروش باز بر اساس همون تجربیاتی که ما در بداهه با هم در واحد نمایش داشتیم شروع کردیم به کار کردن. آقای جبلی، طهماسب و من. و اشتیاقمون به کار چون دیگران رو هم دخیل کرده بودیم درمون هی افزوده میشد، چون میدیدیم دیگران هم شگفت زده میشن وقتی میبینن نه طهماسب به من حرفی میزنه نه به جبلی چیزی میگه، فقط گاهی اوقات میاد میگه چرا اینجوری کردی میره. ما میدونیم چرا اینجوری کردی رو منظورش اینه که کجا چه اشتباهی داشتی، هیچ توضیح دیگه ای نداشتیم. دیگران هم به این حال ما به اشتیاق اومدن و در دختر شیرینی فروش یک کار فوق‌العاده ظریف کمدی کردیم ما. میرم سیگار میکشی؟ سیگار چیه؟ بوی سیگار خودتونه. شلوغش میکنه حرف چرا در میاری؟ حقا که هوچی هستی، همون تو به درد اون خانواده میخوری. نه یه خانم محترمی هستن اینجا اخم کردن به من، جوابم نمیدن. تو دلشون دارم میخندم ولی خب شما چرا دهنتون بو میده؟ الو خب میفرمودین پدرم با ازدواج ما موافقت کرده؟ من باورم نمیشه. من کی بعد کسی رو خواستم؟ تا حالا من حاضرم به مورشم نرسه. شوخی کردم بابا. نه مادر، تو ماه شب 14 ساکت بابا ساکت. بفرما کشین آقا. این کلانتری رو خیلی دوست دارم.
چون فقط اینجا میتونیم با هم تنهایی صحبت کنیم. کاش یه سلول از اینجا رو به ما میدادن تا دوتایی با هم خوشبخت زندگی کنیم. حبس ابد یا موقت؟ شوخی نکنید، من جدی میگم. من فکرامو کردم. بیاید با هم فرار کنیم. بله. چرا؟ فردا همه درباره من و شما صحبت میکنن. میگن 2 پرنده عاشق بودن کنار هم که با هم پرواز کردن به سوی ابدیت. چرا ابدیت؟ سعی نکنید منو منصرف کنید. خیلی ساده و شاعرانه ما با هم شیرینی میخوریم. فکر خوبیه. این شیرینی ها شیرینی های مرگه. 2 از اینا رو که بخوریم به خواب ابدی میریم. یعنی میمیریم؟ مگه تو این شیرینی ها چیه؟ سم. یه سم قوی. سم؟ سرکار خانوم نیلوفر رستمی، بنده وکیلم. بگو دیگه. در عینک دودی هم همین اتفاق افتاد با آقای طهماسب برای ما. یه کار بدون توضیح ولی فوق‌العاده تاثیرگذار. اونجا باز یه ارتباط فوق‌العاده بین مردها و زنها، بیان اختلافات مردها و زنای جامعه امروزمون بود که یک طیف روشنفکری نمیدونست که الان دیگه باید چیکار کنه، چون اون موقع ساز زدن ممنوع بود، نمیدونم زنها فعالیت کردنشون توی عرصه هنری کمی محدود بود. حالا همه چی داشت باز میشد و توی جامعه زنها دچار یک چندگانگی شده بودن، نمیدونستن روشنفکرن، نمیدونستن زن خونن، نمیدونستن باید چیکار کنن. و این در عینک دودی مستتر شد در شخصیت اون زنی که کار میکردیم. یه روز میخواست ستار بزنه، یه روز میرفت نقاشی میکرد، یه روز میرفت آشپزی میکرد، کلافه بود از خانه داری و فکر کردیم همه اینا وجود داره. در نهایتش این پیوند خانوادگی از همه چی ارزشش بیشتره. اونم یک فیلم خیلی خیلی موفقی بود در دوره. هنوزم وقتی پخش میکنن مردم خوششون میاد از این فیلم که با آقای لطیفی کار کردیم به عنوان کارگردان. ماند دست این زن ها. من اومدم ایشونو طلاق بدم برم. آبرو منو میبری. چی کارش داری لنده هون؟ صورت به این بچه رسیده. به خدا اگر زنا نباشن مردا از بوی گند چرک و کثافت خودشون میمیرن. من نمیدونم این زنا چرا نمیمیرن، چرا عمرشون اینقدر طولانیه. من دیگه اون آدم سابق نیستم. بگو از کجا بدونم؟ از کجا بدونم؟ میخوام برم سر یه کار آبرومند. بگو دروغ میگی. دروغ میگی. این لاین ماشینای روبروی ما اجازه نداریم این حرکت بکنیم. خاله جان، کمال آقا از دست شما دق کرد. از بس بهش گفتی زن بگیر، هی گفت همین یکی برای 70 پشتم بسته. شما هی گفتی زن بگیر، منم بودم دق میکردم. آقای ناصر نگاه کن ببین دارم میان. انگار دارن دنبال ما میان آقا مهندس. این یعنی عشق. حالا چه شود؟ برو گاز بده. گمشون میکنی حسابات ندرزه. مردا هیچ وقت نمیتونن از دست زنا در برن. اینو یادت باشه. دستم بریم. چون خیلی کلاه قرمزی 1 موفق شده بود، باز همون مجموعه اومدیم کلاه قرمزی 2 رو بازی کردیم. به اضافه اینکه این بار من به طهماسب گفتم من بجز این نقش نرگس، نقش شخصیت عروسکی که داری وارد میکنی رو من باید حرف بزنم جاش و الا بازی نمیکنم.
گفت چرا؟ گفتم آخه اون نقشه چیزی نداره برای من، حداقل من یه کاری کرده باشم توی این کار. که اومدم جای اون دختری که وارد شده جای اون حرف زدم که خودم هم خیلی خوشم می آمد ازش. بعد علی قلی براش آهنگ ساخته بود، با هم یه کلمه تمرین کردیم، آواز خوندیم توی اون فیلم. در واقع کلاه قرمزی دیگه برای من به عنوان مادر کلاه قرمزی یا همسر مجری خلاقه‌ای توش اتفاق نمی افتاد، چون همه چیش از قبل تعیین شده بود. این عروسکه باعث شد خوشم بیاد توی کلاه قرمزی 2 بازی کنم. توی کلاه قرمزی 2 هم بازی کردم و دیگه ما با هم کار نکردیم هنوز تا امروز، چون بعدش من دوباره اجازه کار نداشتم برای تلویزیون و کارهای تلویزیونی میکردن آقای طهماسب و جبلی، دیگه کم کم فاصله افتاد. فاصله بین ما نیفتاد، بین کارمون افتاد، چون ما هنوز با هم مثل همیشه در ارتباط هستیم. پسر خاله جون اینقدر تکون میخوری لغوه نگیری. باید کار کنیم دیگه، مردم گشنن، نو ندارم بخورن. هیچ از این کارت خوشم نمیاد. برو زود خداحافظی کن بریم. نه نمیام. خیلی خوب، فقط یادت باشه بابات گفته اگر الان اومدی اگر نیومدی دیگه هیچ وقت نمیاد. فهمیدی؟ سر تو بالا کن سر بناز، سر تو بالا کن سر یه روح بدجنس شبا میاد اینجا، واسه همین من شب روشن میکنم که اگه برق رفت نترسم. آخه این چه روحیه که با اداره بر همکاری میکنه، برق میره بعد روح میاد. به چه پسر خوبیه، اومده به عموی پیرش سر بزنه. فقط چه رفتیم اون چارپایه همونجا، اونا گرونه مال ایتالیانه، من خیلی پول دارم. عموی من با کی داره صحبت میکنه؟ آقای کلاه قرمزی لطفا تشریف نمیارید تولد عمو؟ میام حالا، دو چرخمو بشینه. این خطی ها چه مزهی داشت؟ یعنی قه تا روز قیامت. اینقدر سر بچه‌م داد کشیدی، اینقدر دعواش کردی که گذاشت رفت. میدونی سربناز خانم، ما بعضمون اونجورا خوب نیست، یعنی همینی که داریم. بله، یعنی ما چیز زیادی نداریم، ولی خب عوضش همدیگه رو خیلی دوست داریم. سلام، حالت خوبه؟ چقدر تو میری آخه خوب گم باشتن؟ تو اینجا چی کار میکنی؟ به پایین بینم برو! چی به تو گفت این دست بزنی؟ این خطرناکه. دزدی، خیانت، دروغ، گیرش میارم. شما سالمی آبجی؟ از لطف شما ممنونم. سلام، حالت خوبه؟ نخور عزیز دلم، خودم برای دوچرخه میخورم. من فقط میخوام اینجا بشینم، به این که دوچرخه نگاه بکنم که بچه ها سوارش میشن میرن گردش، خیلی کیف میکنن. عزیز دلم، پسر گل خوشگلم، برای چی انقدر قصه میخوری ها؟ قربونت بره مادر الهی.